درود به دوستای خوبم، من امیرم از دایکست تراپی. امروز قراره با هم دیگه یه آنباکس خفن داشته باشیم از برند جادا. این آنباکس یک ماکت مینیاتوری یا همون دیوراما از سری فیلم های فست اند فیورسه. قراره که امروز اینو با هم دیگه باز کنیم، اسمبل کنیم و ماشینا رو توش بچینیم و ببینیم که آخر سر چی میشه. اما قبل از اینکه بریم اینو باز بکنیم، بریم ببینیم که این برند جادا اصلا چی هست، از کی شروع کرده و الان داره چی کار میکنه. خب بچه‌ها، قرار شد که ببینیم برند جادا یا به طور کامل جادا تویز چه شرکتیه و چه محصولاتی رو تولید میکنه. در اصل این یک شرکت اسباب بازی سازی و ماکت سازیه که کار خودش رو از سال 1999 تو شهر کالیفرنیا آمریکا شروع کرده و معروفیت و محبوبیتش هم بیشتر به خاطر اینه که میاد با یه سری از سری فیلم ها و فرانچایز های معروف و برند های معتبر قرارداد میبنده و لایسنس اینا رو میگیره تا بتونه واسه شون یه سری اسباب بازی، فیگور، ماکت تولید بکنه و معمولا هم تمام تولیداتش از جنس دایکست یا همون فلز ریختگری شده است که اینا رو میاد در سایزهای 1/18 1/24 و 1/32 تولید میکنه. از سری فیلم ها و فرانچایز های معروفی که باشون همکاری کرده میشه به همین فیلم فست اند فیورس اشاره کرد که من چند تا از نمونه هاشو اینجا دارم به خاطر اینکه خودم حالا طرفدار این سری فیلم ها هستم گرفتم، یا سری فیلم های ترانسفورمرز، سری فیلم های مارول، هری پاتر و خیلی از برندها و فیلم های معروف دیگه ای که حالا من حضور ذهن ندارم. برند جادا محصولات خودش رو معمولا تو لاین های متفاوتی تولید میکنه. حالا بستگی داره که ماکت ماشین باشه یا اکشن فیگور باشه یا مثلا مثل این دایوراماهایی که من اینجا دارم. توی تولیدات ماکت ماشین معمولا لاین بیگ تایم ماسل رو داره یا داب سیتی که تفاوتاش اینه که حالا بیگ تایم ماسل برای ماشینای آمریکایی و کلاسیک معمولا و داب سیتی هم ماشینای حالا اسپورت شده و تیونینگ شده. توی سریای دایوراما میشه از همین نانو سینز یا نانو هالیوود رایتس مثل اینی که اینجا دارم نام برد و تنوع محصولات دیگه‌ش هم بر اساس حالا همون فرانچایز هایی که باشون همکاری میکنه است. یعنی لاینا بر اساس اونا انتخاب میشن، مثل سری فیلم های فست اند فیورس که چند تا نمونهش اینجا هست، حالا در مقیاس 1/32، در مقیاس 1/18 و مثلا سری فیلم ترانسفورمرز که باز اینجا یک نمونه دیگه چون من دارم و میبینید، و در تولید اکشن فیگوراش هم من یه نمونه اینجا دارم که حالا لاین متال فیکس بهش میگن که حتی تو تولیدات اکشن فیگوراش هم از جنس دایکست استفاده میشه. یعنی روی خود جعبش هم اگه نگاه کنید دایکست اشاره شده. یه نکته‌ای که من توی این مدت بهش رسیدم، حالا به خاطر اینکه حالا چند تا از اینا رو گرفتم، اینه که روی جعبه و بسته‌بندی همه اینا وقتی نگاه میکنی اصلا اشاره نشده که چه مقیاسی دارن به طور دقیق و من یه سرچ کوچیکی که کردم متوجه شدم کلاً به خاطر اینه که خودشون هم مطمئن نیستن که دقیقاً حالا این ماکت ها رو تو چه مقیاسی تولید کردن. یعنی رو هیچ کدوم از اینا نزده که حالا مثلا این 1/18 یا اینا 1/32 یا حتی اینا که خودشون میگن اینا در از 1/65. یه لاین جدیدی هم که تازگی ها دارن کار میکنن همین پینک اسلیپسه که اینا حالا به اسم 1/64 میاد بیرون، ولی باز رو اینم نوشته نشده که دقیقاً مقیاسشون چیه. و تا جایی هم که یادم نرفته بگم این پینک اسلیپس هم از لاینای جدیدیه که جادا داره تولید میکنه
و باز یه سرچ کوچیکی کردم متوجه شدم که با برند ماجورت هم داره کار میکنه و قراره یه سری محصولات هم با هم دیگه کلاب بکنن و تولید بکنن. بعضی از مدل‌های 1.18 و 1.32 که من میبینم تو بازار پشتشون برند سولیدو رو زده. حالا اگه بدونید برند سولیدو یک برند تقریبا حرفه‌ای تولید کننده ماکت ماشینه و معمولا توی اون برندها دقت و جزئیات بیشتری داره. در کل با توجه به قیمتی که برای خرید این برند شما میدید کیفیت قابل قبولی رو میگیرید، جزئیات خوبی تو اینا به کار رفته، اما خب نمیشه واقعا با یه سری برندهای حرفه‌ای مثل حالا کیوشو یا اوتو آرت اینا رو واقعا مقایسه کرد. این برند به خاطر تنوع محصولاتی که داره نمیشه گفت فقط به درد بچه‌ها میخوره، اتفاقا به خاطر اینکه با یه سری از سری فیلم‌های بزرگ همکاری کرده و یه سری محصولات رو تولید کرده، خیلی از کلکسیونرهای حرفه‌ای هم دوست دارن که از محصولات این برند رو تو کالکشن خودشون داشته باشن. بریم سراغ ادامه آنباکسمون. یه سری نکاتی بود که گفتم رو همین بسته‌های جادا میخوام بهش اشاره کنم و شما هم نشون بدم. همین درجه لوگوی دایکسته که رو تمام محصولاتی که تولید میکنه میزنه. ببینید این حالا روی ماکت های به قول خودش 1.65 روی ماکت هایی که از مدل های ترانسفورمرز که در اسکیل 1.32 اینطور مینی فیگورایی که گفتم با اسم متال فیکس تولید میکنه بازم به دایکست بودنش اشاره کرده. حتی روی این ماکت های دیوراما هم به دایکست بودن بعضی قسمت ها اشاره شده. نکته بعدی چیزی بود که باز بهش اشاره کردم، این که اگه دقت کنید روی هیچ کدوم از این بسته ها اسکیل یا مقیاس دقیق این مدل کارها درج نشده و مشخص نکرده که دقیقا در چه مقیاسی تولید شدن و دلیلش رو براتون توضیح دادم. اما در نمونه های خیلی حرفه‌ای تر که برندهای دیگه کار میکنن اگه دقت کنید اینجا اسکیل 1.64 کاملا بهش اشاره شده. خب رسیدیم به باز کردن دیورامای باحال. اول نکته بگم که تلفظ دیوراما یا دایوراما جفتش میتونه درست باشه. من تو جاهای مختلف دیدم این دوتا تلفظ استفاده میشه، حتی ماکت هم میتونیم بگیم، حالا فرقی نمیکنه. دوست دارم که در حین باز کردن این ماکت یکم در مورد خود فیلم صحبت بکنم، همینطور نکاتی از فیلم که توی این ماکت رعایت شده دوست دارم بهش اشاره بشه. خب همونطور که تا الان فهمیدید این ماکت خونه تورتو توی فیلم فست اند فیوریوس هستش. بریم ببینیم که روی جعبه چه نکاتی اشاره شده. جلوی جعبه که لاین تولیدی رو گفته که همون نانوسین که بهتون گفتم، اسم این سریو گفته و از دوباره اشاره شده به دایکست بودن ماشین ها و اینجا هم نوشته که تورتو هاوس یا همون خونه تورتو. از بغل هم که یه همچین نمایی داره اسمشو نوشته و پشت خونم از دوباره یه عکسی از خونه از عکس ساخته شدهشه، چون یه سری پارتا داخلشه که بعد از اینکه در آوردیم اینا رو همه رو باید کنار هم قرار بدیم و ماکت کامل رو درست بکنیم که اینجا اشاره شده به این میز و صندلی‌های معروف و این باربیکیو که پشت خونه قرار داره تو حیاط پشتی و گاراژ و اینجا که قابلیت اینو داره که این ماشینا داخل گاراژ برن. و اینجا هم که حالا سال تولید رو گفته که چه سالی تولید شده و اینکه میدین چینه. و اما بعد زیر جعبه هم که اینجا برند جادا هست، همونجور که تو اول ویدیو براتون توضیح دادم لایسنسی که میگیره از فرانچایز ها. الان این فیلم خب چون پروداکشنش با شرکت یونیورسال بوده این لایسنس رو از شرکت یونیورسال گرفته و همچنین به خاطر 2 عدد ماشینی که داخل جعبه هست
یک لایسنس از کمپانی دوج و یه لایسنس دیگه از تویوتا گرفته که همه چی به صورت قانونی انجام بشه. و اینجا هم که اینستراکشن یا مراحل ساخت ماکت رو بهمون نشون داده و اینجا هم رو جعبه یه سری توضیحات نوشته که این بالا باز در مورد حالا همین مراحل قانونی و لایسنس هاش و این بالا هم که گفته که حالا مثلا جعبه رو نگه دارید و این پکیج حالا توش یه سری نکات هستش که اگه نگه دارید بهتره. کی فکرشو میکرد که تو سال 2001 وقتی که اولین قسمت از این سری فیلم ها اکران شد تبدیل بشه به یک فرانچایز بزرگ و پدیده جهانی و باعث بشه که تا الان 10 قسمت از این سری فیلم ها ساخته بشه و تا امروز که 25 سال از اون روز میگذره هنوزه که هنوزه مرچ یا محصولات مختلفی از این سری فیلم ها داره ساخته میشه و طرفدارای این فیلم هنوزه که هنوزه با اون ذوق و شوق روزای اول این محصولات رو خریداری میکنن. از شخصیت‌های اصلی این سری فیلم ها میشه به دامینیک تورتو با بازی وین دیزل و برایان اوکانر با بازی پل واکر اشاره کرد. کاراکترهایی که ماشیناشون رو میتونید توی این ماکت ببینید. البته که توی این کلا این سری فیلم ها ماشینای متعددی داشتن اما خب این دوتا از معروف ترینای اونا هستن. ماشین نارنجی رنگی که میبینید یک تویوتا سوپرا 1994 مربوط به اوکانر و اون ماشین ماسلکار مشکی رنگ که مربوط به شخصیت تورتو هستش یه داژ شارژر هست. محور اصلی این سری فیلم ها روی مسابقات خیابونی، فرهنگ ماشین سواری یا تیونینگ کردن ماشینا میچرخه. حالا یکم چاشنی داستانهای پلیسی هم بهش اضافه کردن. البته اینو بگم که تو سری فیلم های 1 تا 3 بیشتر روی این موضوع هست، روی حالا موضوع ماشین و ماشین بازی، اما از قسمت 4 به بعد یکم فیلم تبدیل شد به حالا اکشن های خیلی بزرگتر و جاسوسی یا با صحنه های خیلی اغراق‌آمیز و دیگه کمتر به مسائل ماشین و ماشین بازی میپردازه. بیشتر به قول حالا پیام خود فیلم روی مسائل خانواده و اتحاد تیمی تمرکز داره. حالا خیلی نمیخوام به این نکات بپردازم، یعنی مسائل خود فیلم زیاد به کار ما مربوط نمیشه. نکته جالب دیگه‌ای که در مورد این خونه میتونم بگم اینه که این خونه، یعنی این لوکیشن واقعا وجود داره و در یک محله‌ای به نام اکو پارک در شهر لس آنجلس قرار داره. یعنی کاملا این ساختمان واقعیه و هنوزه که هنوزه طرفدارا برای دیدن این خونه به اون محل حالا سر میزنن و از این خونه بازدید میکنن. در مورد این ماشین داج شارژر تورتو باید بگم که یکی از پرطرفدارترین ماشینای این سری فیلمه، طوری که خیلی از کسایی که فن این فیلم ها هستن ماشینای خودشونو کاستوم و تبدیل به این مدل میکنن. البته که تورتو تو این سری فیلم ها خیلی ماشینای مختلف دیگه ای مثلا یه فورد ماستنگ هم داره که اونم خیلی معروفه. همونطور که میبینید جزئیات خیلی جالبی و توی این ماشین با این مقیاس رعایت کردن. اون هودی که روی کاپوتش هست، حالا رینگا و لاستیکا و چراغای عقب واقعا در مقیاس 1.65 خیلی قابل قبوله. در مورد این تویوتا سوپرا باید بگم که مستثنا از ماشین تورتو نیست و خیلی از طرفدارها دوست دارن که ماشیناشون شبیه این بشه، یا اینکه حالا یک سری افرادی هستن که تویوتا سوپرا رو به این شکل کاستوم میکنن و به قیمت‌های بالا میفروشن. یه نکته جالب در مورد ماشین اینه که نسخه اصلی که توی فیلم استفاده شده بود تو سال 2021 توی یک حراجی در لس آنجلس به قیمت $500,000 فروخته شد. زیر ماشین همونطور که میبینید حالا اسم خود این مدل رو نوشته و یک سری شماره سریال و کد هستش که اینا مربوط به حالا اون کدهای لایسنسی که برای تولید این ماشین گرفتن و کدهایی که مربوط به خط تولید و اون سیستم عرضه این ماشین هستش. همونطور که میبینید توی این ماشین هم جزئیات خوبی استفاده شده. خب این همون گاراژ معروفیه که معمولاً تورتو حالا یا تنها یا با برایان همیشه ماشیناشون اینجا تعمیر میکردن یا حالا کاستوم میکردن، تیونینگ میکردن، مودیفای میکردن، هر چی که میشه گفت. و یکی از قسمت معروف این
خونه حساب میشه و سکانس های زیادی توش فیلم برداری شده. در مورد خود خونم باید بگم که خود خونم تو اکثر فیلم ها مخصوصا سکانس پایانی ازش استفاده شده. این لوکیشن تو اکثر فیلم ها هست و معمولا آخر فیلم ها دور هم جمع میشن تو این خونه و یک نماد خانواده و همبستگی حساب میشه. این قسمتی که میبینیدن تو دستمه مثلا جلوی خونه است که اگه ببینید یه تکسچر خاصی داره که مثلا آسفالته. خب این قسمت هم اینجا قرار میدیم. برای قطعه بعدی باید این قسمت رو برداریم که در اصل میشه رمپ ورودی برای گاراژ. اینجا میذاریم. خب اینجا فهمیدم که کلا گاراژ رو من داشتم اشتباه جاگذاری میکردم. اول باید اون قسمت پشت خونه رو بذارم، بعد گاراژ رو روی این قرار بدم. الان دیگه باید گاراژ رو بذارم روی این قسمت. خب اینم از این یک نمای تقریبا کامل شده از جلو و بغل. خب اینم از حیاط پشتی خونه که حالا باش کار داریم. قراره این میز صندلی رو بذاریم توش. قبلش باز بگم که تقریبا میشه گفت کیفیت خوبی داره، یعنی با توجه به قیمتش خب جزئیات نسبتا خوبی داره، مثل همین چمنش، حالا همون کیفیت رنگی که توش استفاده کردن و کلا خوبه، قابل قبوله. خب در مورد این میز و صندلی هم باید بگم که بازم یکی از قسمت‌های معروف این فیلمه، به خاطر اینکه همیشه اگر طرفدار این سری فیلم باشید و با جزئیات دیده باشید، با دقت دیده باشید، میدونید که همیشه آخر فیلم ها دور این میز جمع میشن تمام اعضای خانواده و حتی تورتو هم یه جمله معروفی داره که میگه همیشه پشت میز جایی برای خانواده هست. معمولا ماشین دومینیک تورتو که همیشه تو گاراژه و نکته جذابش اینه که این در این گاراژ وا میشه. من برم این نزدیکتر شما هم ببینید و این ماشین رو میتونیم بذاریم داخل گاراژ. حالا میتونیم درش هم باز بذاریم که مثلا اون داخل یه ماشینه. و توییت سوپرای اوکانر هم که همیشه جلوی خونه پارک بود اینجا. این هم یک نمای نهایی از این خونه. میز و صندلی‌ها پشت خونه، گاراژ و در کل زوایایی که این ماکت کوچولو و ریزه پیزه داره. اینم از آنباکس دایورامای خونه تورتو. خیلی قشنگ شد، من خودم خیلی حال کردم. امیدوارم که شما هم خوشتون اومده باشه. دوست دارم که هر انتقاد و پیشنهادی دارید حتما تو کامنت ها بهم بگید. اگر دوست دارید که دوباره از این دسته از دیوراما ها یا ماکت ها رو آنباکس کنم حتما بهم بگید، چون واقعا تنوع زیادی داره، مدل مختلفی داره. یه سری مدل ها رو باید کامل از صفر خودت بسازی، یه سری هم مثل همین پارت های مختلف داره که باید کنار هم قرار بدید. در کل تمام نظراتتون رو دوست دارم که تو کامنت بهم بگید. تا بعداً میبینمتون.